ما معمولا درکمون، تصویرمون، دانشمون از خداوند تفسیری هم نداریم. این است که خداوند به هر حال یه موجودی است جدای از این عالم و گویی که بیرون این عالم نشسته، فرمان روای این عالم است، سلطان این عالم است، دستور میدهد، حکومت میکند، مأمورانی رو میفرستد، فرشتگان رو میفرستد و اونگاه فرشتگان به زمین میان، گویی که از خدا دورتر میشن، بعد میرن بالا دوباره نزد خداوند. پیغمبر که رفت معراج گویا که نزدیکتر شد به خداوند، بعد برگشت اونجا یک مأموریت هایی گرفت، پیام هایی از خداوند گرفت و بعد برگشت با مردم در میان نهاد و همه این چیزا. ببینید من در نامه‌نگاری که با آقای سبحانی کردم عین این نکته را آوردم، گفتم اجازه بدید من چنین عرض کنم که متافیزیک شما، یعنی خداشناسی شما متافیزیک فراغ است، یعنی فاصله می افکنید، فاصله افکنده اید میان خدا و خلق، میان خدا و طبیعت و انسان و غیره، در حالی که متافیزیک من متافیزیک وصال است، یعنی من هیچ فاصله‌ای قائل نیستم و اینم حرف من نیست، همه حکیمان همین رو گفتن، قرآن هم همین رو گفته. اما من تعجب میکنم که وقتی که آدمیان در باب نسبت خدا و خلق فکر میکنن یا قلم میزنن، گویی که این نکته، این دقیقه فراموششون میشه. همیشه یه جدایی بین خودشون و خدا قائلن، بین طبیعت و خدا. خدا یک طرفه، طبیعت یه جاست، از اونجا باید حکم برسه، از اونجا باید ملائکه بیان پایین، اصلا یه اونجایی همیشه نظر ما هست، ولی همینجاست، خدا اونجا نیست. توجه میکنید اون شعر سایه ابتهاج یادم میاد، غزلی که گفته بود بعدها هم ظاهرا تقدیمش کرد به شهریار پس از مرگ شهریار، که بگردید بگردید در این خانه، بگردید در این خانه غریبید، غریبانه بگردید، یکی مرغ چمن بود که جفت دل من بود، جهان لانه او نیست، پی لانه بگردید. چه شیرین و چه خوشبوست، چه شیرین و چه خوشبوست. خلاصش همینجاست، همینجاست، همه خانه بگردید. خب ببینید همینجاست، همینجاست، همه خانه بگردید. ما نباید فکر کنیم خدا دور از جهانه، خدا در جهانه. حتی نباید فکر کنیم خدا در جهانه و این جهان در خداست. اگر شما این رو بپذیرید، یعنی نه تنها بپذیرید که میدونم میپذیرید، ولی در جانتون بنشانید، اصلا درک شما، تصویر شما از خدا این باشه، وقت من فکر میکنم قصه کتاب خدا و وحی و همه اینا دیگه عوض میشه. شما دیگه فکر نمیکنید وحی از یه جای دیگه اومده، جای دیگه وجود نداره، همینجاست، از همینجا اومده. خدا در وجود پیغمبره، نه این که بیرون وجود پیغمبر از اون بیرون پیغام براش میفرسته. این قیاس کردن خداوند با خود ما هاست. بله من یه دوستم که اینجا نیست، از بیرون ممکنه من تلفن بزنه، برای من پیغام بفرسته، نامه بده، غیره، ولی این منم آخه و اون دوست منه. ما که خدا نیستیم، ما آدمیانیم، ما ماده‌ایم، ما جسمیم، ما بدنیم، ما از هم دوریم، فاصله داریم. ولی برای خداوند که خدا بخواد به من نامه بده، همین یه چیزی که تو دل من بندازه همون نامه خداست. خدا بخواد با من حرف بزنه، یه چیزی تو دل من بندازه، همون حرف خداست، نه اینکه تازه از راه دور تو دل من بندازه، خودش تو دل من نشسته. ببینید این خیلی مسئله مهمی است. ما اینو فراموش میکنیم که خدا در درون پیامبر است، در درون بنده شما هم هستا، همه متو یه وقت فقط با او حرف میزنه، با من حرف نمیزنه، ولی با همه ما هست، با همه ما هست. ببینید مولانا اصلا خدا رو در درون خودش به یه جنین تشبیه میکرده. خیلی حرف عجیبی است، ما از هیچ جای دیگه ندیدیم، ولی اینجوری میگه ای تقاضا کرد درون همچون جنین، چون تقاضا میکنی اتمام این، سهل گردان رهنما توفیق ده، یا تقاضا را بهل برماند منه. میگه یه تقاضاگری که همون خدا باشه، چون بعداً به اون میگه توفیق بده، راه رو نشون من بده. خب که غیر از خدا کیه؟ ای تقاضاگر درون همچون جنین،
چون تقاضا می کنی اتمام این، سهل گردان رهنما توفیق ده، یا تقاضا را بهل بر ما منه. حالا این شعر: ای که درون جان من تلقین شعرم می کنی، گر تن زنم خاموش کنم، ترسم که فرمان بشکنم. درون جان تلقین شعرش می کرد. این همون وحیه. خداوند درون جان پیامبر تلقین قرآن به او می کرد. این رو شما از مولوی بشنوید اگه از من نمیشنوید. لذا آسمانی وجود نداره که از آسمان قرآن نازل بشه. این آسمان نفس پیامبر است. جبرئیل وجود نداره که قرآن رو بیاره. این جبرئیل عقل پیامبر است. توجه میکنید؟ یعنی بین ما و خدا واسطه نیست. خب چه واسطه ای؟ خدا اصلا در ماست. ما مستحیل در او هستیم، ما منحل در وجود او هستیم. ما ذره فاصله نداریم که این وسط واسطه بیارن و خدا پیغام به یکی دیگه بگه او یک. ببینید اینا رو برای ما گفتن یعنی برای اینکه ما بفهمیم منظور چیه، و الا خداوند به هیچ کدوم اینا حاجتی نداره. در خلقت حاجت نداره، در هیچ چیز دیگری هم حاجت نداره. و هو اقرب الیکم من حبل الورید. خدا از رگ گردن به ما نزدیکتره. ما یکون من نجوا ثلاثه الا هو رابعهم. در قرآن 3 نفر که با هم نشستن خدا 4میشونه، 5 نفر که با هم نشستن خدا 6. ولا ادنا من ذلک ولا اکثر الا هو معکم. کمتر از این بیشتر از این خدا با شماست. این همون است که حکما بهش گفتن معیت قیومیه، یعنی خداوند با همه چیز هست اما قیومیت یعنی اونا رو نگه می‌داره، سر پا نگه، یعنی بدون او اصلا ما فرو می‌ریزیم، ما استقلالی نداریم. اگر نازی کند از هم فرو ریزن غالب‌ها. حالا اگر این توضیحات من کافی باشه، شما این رو بدونید که هر چی که از دهن پیامبر میمد بیرون از دهن خدا میمد بیرون، هیچ فرقی نداره. مولانا از مثنوی رو چجوری شروع میکنه؟ میگه بشنو این نی چون شکایت میکنه. بعد میگه دم که مرد نایی اندر نای کرد، در خور نای است نه در خورد مرد. میگه شما وقتی که توی نای میدمید و از اون طرف صدایی میاد بیرون، صدای شماست، اما صدایی که نی یه محدودیتی هم روش زده. دم که مرد نایی اندر نای کرد، در خور نای است نه در خورد مرد. مرد صداش خیلی بلندتر از ایناست، محدود به اون نی نمیشه، مقدر به اقدار نی میشه، به اندازه‌ای که محدودیت‌های نی اجازه میدهد این صدا عبور میکنه و به من و شما میرسه. اما صدای شماست که از نی میاد بیرون، صدای کسی دیگری نیست، صدای نی هم نیست. مجازن میگیم صدای نیه، آواز نیه، ولی حقیقتا صدای اون نوازنده است، اون دمنده در نیه.